برای سردار مغنیان بر ساز جات ترانه داوود. خداوندا خدای ما، چقدر با حشمت است اسم تو در تمام زمین. تو شکوه خود را بر آسمان پهن کرده ای، از دهان کودکان و شیرمکان بر خلاف خصمهای خود حمد را به وجود آورده ای تا که دشمن و انتقام جوی را خاموش گردانی. وقتی که به آسمان تو می نگرم که صنع انگشتان توست و به ماه و ستارگانی که تو آفریده ای، پس چیست انسان که او را یاد کنی و فرزند آدم که او را تفقد نمایی؟ او را از فرشتگان فقط اندک کم کرده ای و تاج جلال و شفقت بر سر او گذاشته ای. او را بر اعمال دستهای خود حکم فرما کرده ای، همه چیز را زیر پای او گذاشته ای، همه گوسفندان و گاوان را، همچنین حیوانهای صحرا را، مرغان آسمان و ماهیان بحر را، هرچی را که با راههای بحر گذر می کند. خداوندا خدای ما، چقدر با حشمت است اسم تو در تمام زمین.